امروز میخوام بهتون بگم اگه هر روز 3 تا تخم مرغ بخورین با این قیمت نجومیش، علاوه بر اینکه ورشکست میشین، دیگه چه اتفاقی واسهتون میفته. حتما شما هم زیاد شنیدین که میگن تخم مرغ کلسترول زیادی داره و کبد و داغون میکنه و باعث میشه بیماری قلبی بگیرین. اما واقعیت اینه که اخیراً دکترها متوجه شدن کلسترول ضرر چندانی واسه قلب نداره و چیزی که خیلی واسه بدن مضره LDL یا همون چربی بده که توی شیرینی و بستنی و فست فود هست. احتمالاً میگین مگه چربی خوبم داریم؟ بله، نوع دیگه ای چربی که تو روغن زیتون و ماهی و سویا هست و بهش HDL یا چربی خوب میگن، برای بدن خیلی هم مفیده، چون علاوه بر اینکه خودش رو کبد تجزیه و در نهایت دفع میشه، نمیذاره چربی بد باعث تنگ شدن و گرفتاری رگاتون بشه. حالا جالبه بدونین درست تخم مرغ کلسترول زیادی داره ولی چربی بد نداره و تا دلتون بخواد امگا 3، پروتئین، کلسیم، زینک، فسفر، ویتامین A, D, E, K و ویتامین B2, B5, B6 و B12 داره. تخم مرغ اصلا یه پا واسه خودش کپسول مولتی ویتامینه. حالا جالبه بدونین تخم مرغ به خاطر پروتئینش شما رو چندین ساعت سیر نگه میداره و اینطوری به لاغر شدنتون هم کمک میکنه. تخم مرغ یه ماده به اسم لوتئین داره که از پیرچشمی جلوگیری میکنه و یه ماده دیگه به اسم زیاکسانتین داره که نمیذاره اشعه خورشید به چشتون آسیب بزنه. زرده تخم مرغ نمیذاره پوکی و استخوان بگیرین و همونطور که گفتم ویتامین دی و فسفر و کلسیم داره که استخونامون رو مثل تیراهن میکنه. حالا گفتیم آهن، تخم مرغ حتی آهن هم داره و از کمخونی جلوگیری میکنه. خلاصه هرچی از خوبیای این تخم مرغا بگیم کم گفتیم. روزی 3 تا که خب با این وضعیت قیمتا گرونه، ولی شما سعی کنین روزی یکیشو نوش جون کنین. حالا که بحث تخم مرغه، بگین شما املتو با گوجه دوست دارین یا با رب؟